سلام دوستان عزیز. اگه تازه با ویدیوهای ما آشنا شدین، ما اینجا هستیم تا آخرین اطلاعات در مورد مهاجرت و ویزای بشردوستانه مخصوص افغان‌ها رو با شما شریک بسازیم. اگه این موضوعات براتون مفیده، لطفاً ویدیو رو لایک کنید، ما رو فالو کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید تا اونا هم آگاه بشن. در ویدیوی قبلی نهادهای ایتالیایی فعال در زمینه ویزای بشردوستانه رو معرفی کردیم. اما در این ویدیو میخوایم نحوه درخواست ویزای بشردوستانه ایتالیا از طریق نهاد سنت اجیدیو رو به شما آموزش بدیم. چند نهاد برای درخواست این نوع ویزا وجود داره که مهمترین اونها عبارتند از جامعه سنت اجیدیو، کلیسای FCEI پروتستان های ایتالیا، نهاد بشردوستانه ARC. نحوه درخواست از طریق سنت اجیدیو. 1. در قدم اول باید یک ایمیل به آدرس رسمی نهاد سنت اجیدیو ارسال بکنید. در ایمیل خودتون رو معرفی کرده و به صورت کوتاه بنویسید که یک شهروند افغان هستین که به دلیل شرایط ناامن یا دشوار تقاضای ویزای بشردوستانه دارید. 2. در صورت مناسب بودن درخواستتون، اونا برایتون یک فرم مخصوص میفرستن. این فرم رو باید با دقت، کامل و حرفه‌ای پر کنید و دلایل قانع کننده برای درخواستتون بنویسید. سپس فرم رو ارسال سابمیت میکنید. 3. بعد از ارسال فرم باید منتظر پاسخ باشید. بررسی پرونده ها ممکنه چند هفته تا چند ماه طول بکشه، به خصوص اگه درخواست زیاد باشه. 4. در صورت تایید، نهاد سنت اجیدیو شما رو برای مراحل بعدی از جمله دریافت ویزا، سفر به ایتالیا و اقامت قانونی راهنمایی میکنه. اگه سوالی داشتین حتما در کامنت ها بنویسید. برای دیدن ویدیوهای آموزشی بعدی ما رو دنبال کنید و اگه نیاز به کمک در ساخت کیس داشتین، ما در این زمینه هم میتونیم همکاری کنیم.